اوکی، سلام. دوباره به قسمت سوم برنامه خوش آمدید. ببخشید من برقد میکردم یه چند لحظه. حالا ببینیم اگر این قسمت سوم حساب میشه، ببینیم اگه میشه ارتباط برقرار کنیم با خانم نصیری تا یه صحبتی باشون داشته باشیم. ایشون یکی از شاگردای من هستن که میخواستم یه صحبتی بکنن راجع به تجربهشون در کلاس، که شما عزیزان یه مقدار یه حسی داشته باشید از کلاس. بیا دیگه، شما همیایی میری، کمان کمان بیا بالا. چجوری رها کنیم؟ خب وقتی وابستگی احساسی هست، رها کردنش خیلی حضور ذهن میخواد، یعنی ممکنه خیلی آسان نباشه. گاهی اوقات وابستگی احساسی رو نمیشه خیلی سریع تغییر داد، ولی میتونی عاقل رفتار کنی. یعنی اولین مرحله اینه که با وجودی که اون احساس رو داری، این یه مقدار به تجربه روحی هم ربط داره. من یه مقدار این حالت درم هست که وقتی تشخیص میدم یه شخصی واقعا با من هماهنگ نیست، حالا میخواد دوست دختر باشه، میخواد جنس مخالف باشه، میخواد حتی بعضی از اعضای خانواده باشن، یه حالتی در من هست که اگر احساس کنم که اون شخص واقعا خیرخواه من نیست. مثلا من تجربه داشتم که یه دوست خانوم بوده که داشتم، توی تجربه واقعا اینو احساس کردم که این شخص خیرخواه من نیست، یعنی به خوبی من شاد نمی... به شادی من شاد نمیشه، برای موفقیت‌های من خوشحال نمیشه. و وقتی این حس در من ایجاد میشه که واقعا میفهمم یه همچی چیزایی رو، خیلی راحت یه دیتچمنت احساسی ایجاد میشه. وقتی که این آگاهی رو من متوجه میشم، یعنی وقتی که این حس حضور ذهن و این دیدن حقیقته، وقتی که این رو من میبینم، یعنی با خودم صادقم. و خب این چیزی هم هست که یاد گرفتم روش کار کردم، با خودم صادق هستم و خب خیلی از ترسام با شکر شدم رها کردم، یعنی ترسامو بهانه نمی کنم. حتی ممکنه اگه توی زمینه ای هم مثلا ممکنه بدونم نقطه ضعف دارم یا ترس دارم، ولی این صداقت رو دارم که بدونم اوکی، این یه چیزی که بعد روش توجه بذارم، یه چیزی که میخوام تغییر بدم. گاهی اوقات حتی اگه نقطه ضعفات رو تغییر ندی، ولی آگاه به حضورش باشی، این کمکت میکنه بهتر تصمیم بگیری. و توی این حالت ها من خیلی راحت تر خودم از لحاظ احساسی جدا میکنم. ولی میدونم تو روابط عاطفی با جنس مخالف بعضی اوقات به این راحتی نیست، چون وابستگی احساسی یه مقدار بیشتره، مخصوصا اگر مثلا با یک کسی چند سال زندگی کردی، وابستگی با جسم فیزیکی بیشتره، چون حتی مثلا با اعضای خانواده که تو زندگی کردی، این وابستگی با جسم فیزیکی ایجاد میکنه. برای همه وقتی یه شخص خروج میکنه، افراد خیلی واکنش نشون میدن، چون نبود جسم فیزیکیش رو احساس میکنن، چون به بودن اون جسم فیزیکی عادت کردن و اون جسم فیزیکی وقت خروج میکنه شما نبودش رو احساس میکنی. حالا توی رابطه عاطفی که مثلا تو با یکی یا شوهرت یا دوست پسرت یا دوست دخترت یا زنت، هر کسی، چند سال زندگی کردی، به همین گونه این وابستگی به جسم فیزیکی ایجاد میشه. تو به حضور جسم فیزیکیش عادت میکنی، به حضور اون انرژی عادت میکنی، و وقتی شخص، حالا چه خودت انتخاب بکنی جدا بشی، چه اون شخص انتخاب بکنه جدا بشه، اینکه کی انتخاب کرده جدا بشه خیلی فرق نمیکنه، ولی وقتی که اون شخص دیگه حضور نداره، مثلا تو خونه تو دیگه میره نیست و اون جسم فیزیکی دیگه تو خونه تو حضور نداره، قسمتی از قضیه رها کردن وابستگی به جسم فیزیکی اون شخص مقابله.
یعنی یه سری واکنش ها و دلتنگی ها و تنهایی هایی که احساس میکنی به خاطر اینکه اون جسم فیزیکی دیگه اونجا حضور نداره. یعنی خیلی به خاطر خود شخص نیست. ما فکر میکنیم این مرحلهش فکر میکنیم آه به خاطر خود شخصه، ولی این مرحله ربطی نداره که اون شخص کی هست. این وابستگی به جسم فیزیکیه. ما حتی وابستگی به جسم فیزیکی خودمون پیدا میکنیم، یا مادرت یا پدرت یا خواهرت یا برادرت. حالا این مرحله رو با آگاهی و حضور ذهنت میتونی یه مقدار سبکتر کنی که درک بکنه اوکی، حالا من یه مدتی با این شخص زندگی کردم، حالا نبودش رو احساس میکنم. مثلا شما حتی اگه مثلا این سگا یه مدتی، حالا من به بودنشون عادت میکنم، اگه یکیشون نباشه مثلا یه مدتی برن پیش یکی دیگه زندگی کنن، من نبودشون رو احساس میکنم چون به حضور جسم فیزیکیشون عادت کردم. با آدم هم همینه، قسمتیش وابستگی به اون جسم فیزیکیه، فرق نمیکنه کی یا چی. با آگاهی و حضور ذهن میتونی سبکترش کنی، که خب راه حلش اینه که گاهی اوقات با دوستات باشی، خودتو مشغول کنی، خودتو سرگرم کنی که اون نبود کمتر احساس کنی. با آگاهی و یادآوری های مثبت به خودت، این خیلی تاثیر داره، و به احساس خودت میتونی احترام بگذاری. مثلا میتونی بگی اوکی من حالا بهش علاقه دارم، من دوستش دارم، ولی آگاه هستم که این شخص صلاح من نیست، این شخص در زندگی من تاثیر مثبت نمیذاره. که این هنرپیشه ویلیام، اسم کوچیکش چیه، یه هنرپیشه معروفه، یه معمولا ویلیام صداش میکنن ولی اسم کاملش الان یادم نیست، توی یکی از صحبتاش میگفت که همنشین های تو میتونن یا در سازندگی زندگیت و آرزوهات بهت کمک کنن، یا میتونن شکننده و خراب کننده پایه های زندگیت باشن. یعنی خیلی مهمه که توجه بدی با کی داری همنشینی میکنی. حالا این فرق نمیکنه اعضای خانواده است، همسر یا دوسته، باید همیشه این توجه رو داشته باشی که با چه افرادی داری وقت میگذرونی و همنشینی میکنی، چون نوع افرادی که انتخاب میکنی که تو زندگیت باشن میتونن سازنده زندگیت و پشمانت باشن، یا میتونن تخریب کنن. مثلا با پیام های منفی، نه نمیشه، نمیتونی، میتونن تاثیر منفی بذارن. برای همین حتی تو رابطه های عاطفی اگه عاشق یه شخصی هم بودی، خب یه کشمکش های احساسی ایجاد میکنه، ولی بعد به خودت یادآوری کنی خب اوکی این مرحله موقته. این هم یه نکته مهمیه، هر چیزی که تو زندگی تجربه میکنی موقته، دائمی نیست. تو اون موقع که تو بحرانی به نظر میاد که دائمیه، ولی دائمی نیست، موقته. تو این کشمکش های احساسی هم باید به خودت یادآوری کنی. همونطور که لحظات خوش موقت و گذراست، لحظات که خیلی هم خوش نیست و ناراحته، اونها موقت و گذراست. اینه به خودت یادآوری کن. فردا حالم بهتره، فردا وابستگیم کمتره، حالا این احساس در من هست، من بهش احترام میگذارم، ولی همزمان عقلم میدونه، عاقل هستم و میدونم این شخص نباید تو زندگی من باشه. با حضور ذهنت و یادآوری های مثبت میتونی به خودت کمک کنی که شرایطت سبک باشه، و بعدم وقت بذار با افرادی که احساسات خوب به تو میدن و میتونن بهت آرامش بدن. به مرور زمان این احساس کاهش پیدا میکنه و سبکتر میشه. اگر به وصیت عمل نمیکنه، این خب خیلی بستگی داره وصیت چی هست. یکی از نزدیکان من یه بار میگفت من میخوام وصیت کنم منو ببرید ایران. من خیلی سریع گفتم از این وصیت ها نکن، من از این کارا نمیکنم. گفتم این خیلی زحمت زیاد داره و من از این کارا نمیکنم، از همین الان بهت بگم از این وصیت ها نمیخواد بکنی. چه فرق میکنه کجا باشی؟ وقتی که خروج کردی خروج کردی دیگه، چه فرق میکنه کجا باشی؟ بعد اینم بستگی به این داره که وصیت چی هست.
بعضی از خواسته ها رو باید بهش احترام گذاشت. بعضی خواسته ها به دیدگاه من ممکنه منطقی به نظر نیاد. من اگر نمیدونم یه شخصی یه وصیتی بکنه که من احساس کنم منطقی یا قانونی نیست یا صداقت درش نیست یا اینجور داستان ها، من ممکنه بهش عمل نکنم. ولی بستگی داره که اون وصیت چیه. این خیلی چیزای مختلف میتونه باشه، من نمیتونم یه جواب ثابت بهش بدم. همسرم خیانت کرده. ببینم خانم نصیری چه شد؟ نه آیدیشون رو نمیبینم که الان. اگه مثل که شب نتونستن وصل بشن. یه شخص میگفت همسرم خیانت کرده، نمیتونم ببخشم. ببینید این چیزا زمان میبره. بخشش زورکی نیست. نمیتونی خودت رو مجبور به بخشش بکنی. بعضی اوقات باید به خودت اون زمان رو بدی که این قضیه پراسس پیدا کنه. گاهی اوقات فاصله به این قضیه کمک میکنه که یه مقدار فاصله با خودت خلوت کنی، با خودت فکر کنی، ببینی چی میخوای، چی به چیه، تا تصمیم بهتری برای خودت بگیری. ولی این چیزا فوری، مثلا من حالا بگم خب من الان باید ببخشم، نه بخشش زورکی نیست. تو همونقدر که نمیتونی یه شخص دیگر رو مجبور به بخشش بکنی، خودت هم نمیتونی مجبور به بخشش بکنی. بعد این آمادگی باشه. ولی میتونی از روح بزرگت درخواست کمک بکنی، بگی کمکم کن، آگاهی به من بده که من بتونم بهتر و راحتتر ببخشم. ولی بعضی اوقات زمان لازمه و باید به خودت احترام بگذاری و اون زمانی که لازم داری به خودت بدی تا این آمادگی بخشش ایجاد بشه. ولی در این دوران باید برای خودت خوب تصمیم بگیری، به صلاحت تصمیم بگیری، به خودت احترام بگذاری و خودت رو در شرایط بهتری قرار بدی. معجزه بستگی به دیدگاهتون داره که اصلا معجزه رو چطور توصیف میکنید. من فکر میکنم حضور خود ما خودش یه معجزه است. یه بچه که به دنیا میاد یه معجزه است. یه گل که شکوفا میشه یه معجزه است. یه بذر کوچولو که یه درخت بزرگ پربار میشه، این به دیدگاه من یه معجزه است. خود این سیستم فیزیکی که داره حرف میزنه، نفس میکشه، خودش مثل یه معجزه است. تک تک سلولای بدن به دیدگاه من یه معجزه است. آسمان و خورشید، همه چی تو طبیعت یه معجزه است. بستگی داره منظورت از معجزه چیه. حالا من احتمال میدم که شما منظورت اینه که یه دفعه بگی هجی مجی را ترجی همه مشکلاتت حل بشه. خب احتمال همه چیزی هست، ولی معمولا روال دنیا اینگونه نیست. ولی گاهی اوقات ورچو یا بلسینگ هایی داده میشه برای گشایش که ممکنه غیر منتظره باشه و گاهی اوقات شرایط به طور غیر منتظره و فوقالعاده نتیجه های خوبی پیدا کنه و این خیلی اوقات از سبب ورچو و بلسینگ ها هست که ممکنه دیگران یا خالق یا فرشته به شما بدن. شش، سوفی، استاپ ایت. ولی خب این خیلی فرق میکنه، خیلی تاثیر داره که دیدگاهت به معجزه چیه. در مورد
مثلا این پیام ها زود رد میشه. در مورد نژادهای مختلف، روح نژاد نداره، روح نه نژاد داره یه جوری. روح نه نژاد داره، نه دین داره، نه مذهب یا ملیت نداره. روح از جنس نور و از جنس خالقه. حتی زن و مرد نیست روح، هم انرژی زنانه داره هم انرژی مردانه، هم انرژی زنانه داره هم انرژی مردانه. موقعی که میخواد انرژی مردانش رو تقویت بده جسم مرد اختیار میکنه، موقعی که میخواد انرژی زنانش رو تغییر و تقویت بده جسم زن اختیار میکنه. یعنی روح تو انرژی زنانه و مردانه درش هست، جنسیت نداره. نمیتونی بگی این روح زنه یا مرده، همونطور که خالق نه زنه نه مرده، انرژی زنانه و مردانه درش نهفته است در یگانگی خودش. روح هم همین گونه است، روح هم از نور و از جنس خالقه. روح تو جنسیت، ملیت، مذهب اینا نداره. ولی اینها رول های دنیوی هستند که افراد به خود میگیرند برای یاد گرفتن یه سری از درس ها. که خب یکی از درس ها اینه که همه ما یکی هستیم و تبعیض بین هم نگذاریم و عقاید و تفاوت عقاید رو دیوار بین اجتماع ها نکنیم، آگاه‌تر باشیم که ما همه یکی هستیم. چرا افغانستان گرفتار شده؟ کارما دارن اینا، کارمای گروهی کشور، کارمای گروهی شهری، اینا خیلی ربط داره به کارماهای خودشون. همونطور که ایران کارمای گروهی داره، هر کشوری کارمای گروهی داره، خود امریکا کارمای گروهی داره. یکی از کارماهای گروهی سنگین امریکا موقعی که به ویتنام رفتن و به اسم کمک کردن به ویتنام، چقدر 10 سال پدر اینا رو در آوردن. چقدر آدم کشته شد تو این جنگ. و این یه کارمای سنگین گروهی امریکا هست. حالا خیلی ها دیدگاه هایی دارن که مثلا فکر میکنن همه چیز تو امریکا خوبه، هیچ مشکلی وجود نداره، در صورت که اینطور نیست. اینجا هم همین داستان ها هست، داره تورم هست، گرونی هست، خرجشون به برجشون از این داستان ها همه جا هست. حالا موقعی که شما به یه کشوری میری، تحت تاثیر اون شرایط هم قرار میگیری. مثلا وقتی کسی که بیاد تو امریکا، چون توی محیط قرار میگیری، تحت تاثیر کارمای گروه هم هستی. همینطور که یه شخصی هم که مثلا بره ایران، تحت تاثیرات کارمای گروهی و محیط هم قرار میگیره. حالا شرایط همیشه یکسان نیست چون کارمای افراد متفاوته، ولی خب کسی که بیاد تو ایران تو محیط ایران قرار گرفته و یه چیزایی رو تجربه میکنه. حالا کسایی هم که تو افغانستان یا هر جای دیگه به دنیا میان، اتفاقی نیست، جزی از برنامه شونه که اونجا به دنیا میان و به کارمای شخصی خودشون و به کارمای گروهی خودشون و به کارمای کشوریشون ربط داره. مثلا خیلی از افرادی که الان تو ایران تناسخ میکنن، افرادی هستن که در عمرهای قبل به ایران حمله کردن و با ایران کارما دارن. مثلا خب چرا یه شخصی ممکنه ایران به دنیا بیاد یا یه شخصی تو افریقا به دنیا بیاد؟ اینا اتفاقی نیست، ریشه های کارمایی داره. مثلا یه کسی که شاید به افریقا ظلم کرده یا به سیاها ظلم کرده یا تبعیض قائل شده، ممکنه تو افریقا به دنیا بیاد که اون شرایط رو تجربه بکنه تا درس بگیره، مهربان‌تر باشه، حس یگانگی داشته باشه و اون رشد و بلوغی که لازم داره پیدا کنه که دیگه اون اشتباهات گذشته رو تکرار نکنه. هیچ چیزی اتفاقی نیست. حالا با این وجود ما همیشه انتخاب عشق و بخشش داریم. ما کاری که میتونیم بکنیم اینه که بلسینگ بدیم برای حفاظت از خدای مادر، بلسینگ حفاظت، بلسینگ بخشش،
برسیم یه بخشش برای کارمای گروهی مثلا ایران که ما این کار رو کردیم با استفاده از توپ رنگین کمان، بلسینگ بخشش به کارمای گروه ایران، اینا هیچ کدوم اتفاقی نیست. یه نکته دیگه هست که خیلی جاها داستانهای و اتفاقاتی میفته که حالا خیلی یا ممکنه بهش آگاه نباشن یا بهش توجه ندن یا خودشون رو بزنن به کوچه علی چپ. اتفاقاتی و جریاناتی که پیش میاد در ارتعاش اون محیط تاثیر داره. مثلا مثل همین داستان خوزستان و داستان خوشسالی یا یه جا خشک یه جا سیل میاد، اینا اتفاقی نیست. اتفاقاتی که در اون محیط میفته، در مثلا تو یه شهر که یه اتفاقی بیفته در ارتعاش کل شهر تأثیر داره. حالا برعکسش هم هست، یه شخص آگاه و بیدار در محیط هم مؤثره. یه چیز جالبی براتون بگم، من اینجایی که زندگی میکنم یه سری درخت و این چیزا دور و بر هست که اینا تو محیط کاشتن و هستن، مثلا همه جا این دور و بر از این گیاه ها یا گل ها یا درخت ها کاشتن. من یه چیزی که با سگام یه بار داشتم این دور و بر قدم میزدم، یه چیزی که متوجه شدم اینه که گیاهایی که حالا اینا تو حیات من نیست، اینا دور ساختمانه، گیاهایی که دور ساختمان من و یه درختی که روبروی ساختمان من قرار گرفته، اینا خیلی پربارتر و سرزنده ترن، که برام خیلی جالب بود و من فکر میکنم این ربطی به انرژی من داره. چون وقتی که تو محیط، حتی وقتی که تو اون محیط مراقبه میکنی و ارتعاش تو میاد بالا، تو ارتعاش محیط هم با تو میاد بالا. و یک شخص آگاه و بیدار میتونه در ارتعاش هزار نفر رو تغییر بده و میتونه در ارتعاش یک محیط مؤثر باشه. حالا همون میزان که یک انرژی یک شخص میتونه در محیط و شهر مؤثر باشه، افرادی هم که کارهای نامناسب انجام میدن در اون محیط، در ارتعاش اون منطقه تاثیر داره. مثلا یکی از کارهایی که در ارتعاش محیط تاثیر میذاره، این کارهایی که شهرداری ها میکنن با این سگا، اینا در ارتعاش محیط کارماش سبک نیست. این زبون بسته ها، من ندارم چطور دلشون میاد این زبون بسته ها رو اذیت کنن. یا حتی از این داستان ها، حتی افراد شخصی که از این حیوان آزاری ها میکنن، که متاسفانه امیدوارم روزی برسه که از این حیوان آزاری نباشه. فکر میکنید اینا انعکاس نداره؟ اینا هم در کارمای شخصی شخص انعکاس داره، هم در ارتعاش محیط. حالا بعضی هم میگن خب به من چه که فلان این کار کرده، خب به من چه، مسئله رو حل میکنه. ما مسئول محیطمون هستیم. تو اگه وای بسی نگاه بکنی که یکی داره حیوان آزاری میکنه و هیچ اقدامی نکنی، تو مسئول هستی. حداقلش اینه که اگه خودت هم نمیخوای وارد مسئله بشی، زنگ بزنی به یکی که میتونه کمک تو این زمینه بکنه. نمیتونی بگی به من چه، چون تو محیط تاثیر میذاره. حالا بعضی میگن به من چه، ولی خب به من چه فایده نداره. این مسائل در محیط تاثیر میذاره و ما مسئول محیطمون هستیم. تو اگه مثلا به یه درخت خوش شده آب بدی، این کارت هم اون درخت رو کمک میکنه، هم به زندگی خودت برکت میده. یه کار کوچیکیه که یه درختی که داره خوش میشه ببینی تشنه است، بهش آب میدی، اون حس عشق و دلسوزی که تو به اون درخت داری بهش آب میدی، برکت زندگی تو رو بیشتر میکنه. همه اینا به هم ربط داره، همه ما به هم ربط داریم. حتی ارتعاش ایران میتونه تأثیر داشته باشه در ارتعاشات کشور دیگر. اگر مردم ایران بیدار بشن، این ارتعاش ایران رو بالا میاره و در ارتعاش کشورهای دورورش هم تأثیر مثبت میگذاره. حالا برعکسش هم هست، افرادی که نامهربانن و کاری میکنن که خیلی خوب و مثبت نیست، این در ارتعاش محیط تأثیر داره. ارتعاشی هم که در اون کشور ایجاد میشه، باز در کشورهای دورور هم تأثیر داره. اینا هیچیش اتفاقی نیست. بعد وقتی هم که بشینیم پای اخبار، فقط خبرهای بد به شما میدن، که خب اینم نتیجه نمیده.
ولی حداقل کاری که ما میتونیم بکنیم بلسینگ فرستادنه. از خدای مادر مهربان بلسینگ آگاهی برای عشق و صلح و آرامش بیشتر در ایران، در کره زمین، در افغانستان، در جهان. این حداقل کاریه که میتونیم بکنیم. ولی بدونید که هیچ چیزی اتفاقی نیست، همه چیز به همه چیز ربط داره. تو خود افغانستان هم عده‌ای دارن یه کارایی میکنن که به صلاح نیست و در ارتعاش محیط تأثیر میگذاره و کارمای گروهی برای افغانستان ایجاد کرده. میتونید از معلمای نوریتون در موردش درخواست آگاهی بکنید. هیچ چیزی اتفاقی نیست. وقتشه که ما آگاه بشیم و به بیداری برسیم. نمیتونی چشمتو ببندی بگی به من چه. دنیا در حال بیدار شدنه و خب تو این بیدار شدن داره یه تق و توقای یه چیزایی به صدا در میاد. و وقتشه که آگاه رفتار کنیم. دیگه نمیتونه بگی به من چه. همونطور که گفتم حداقلش اینه که بلسینگ بفرستی. من این آیدی خانم نصیری دیگه نمیبینم. من میخوام پیامامو بیارم بالا، کیبورد هم میاد بالا. نگهداری منظورتون کارما هست؟ نگهداری از حیوانات کارما رو ثبات میکنه؟ گاهی اوقات ورچو ایجاد میکنه، ولی این به این معنی نیست که هر کسی بره یه حیوان بیاره تو خونه. این به این معنی نیست. نگهداری صد کار کمی نیست. آمادگی میخواد، آگاهی میخواد، بعد خیلی چیزها رو راجب نگهداری از سگها بدونید. هزینه های نگهداریشون کم نیست. من نمیخوام یکی نادانسته و بدون آمادگی یه سگ رو بیاره مثلا تو خونهش. حالا گربه های خورده مستقل ترن، با سگ خیلی فرق دارن. گربه یه خورده مستقل تره، خیلی زیاد کاری نداره. اگه واکسنشو بزنید، آب و غذا بهش بزنید، خیلی زیاد کاری نداره. سگ ها داستانشون بسیار متفاوته. سگ ها بیشتر توجه و نگهداری دارن، هزینه دارن، زیاد نمیشه تنهاشون گذاشت، افسردگی میگیرن اگه زیاد تنها باشن، خیلی وابسته تو میشن. برای همین اگر که شما بدون آمادگی و بدون آگاهی کافی یه سگی بیاری تو خونت، بعد ببینی نمیتونی نگرش داری و بعد مجبور بشی ولش کنه یا بدیش به یکی دیگه، اون سگ بیشتر اذیت میشه. برای همین اگر میخواید حیوان داشته باشید، بعد آمادگیشو داشته باشید. مثلا سگ بعضی وقتا ممکنه یه داستانی داشته باشه که بعد ترتمیز کنید، بعد آمادگی و دل این کارا رو داشته باشید. هفته پیش جوجو حالش بد بود، یه چند جا بالا برده بود که خب بعد نمیتونی سگو دعوا کنی یا کتکش بزنی که خب بیچاره مریض حالش خوب نیست. ولی یه آدمی که آگاه نباشه، بلد نباشه، ممکن این کارو بکنه که خب من بردمش دکتر، یه $630 هم هزینه ویزیتش شد. و بعد آمادگی داشته باشی که صبر و حوصله این چیزا رو داشته باشی و بتونی این توجه به سگ بدی. یعنی کار هر کسی نیست. و من پیشنهاد میدم افرادی که آمادگی نگهداری حیوان ندارن، کمک کنن به حامیان حیوانات. این راحت تره، چون اونها مثلا یه مقدار واردترن به نیازهای حیوانها و شما میتونید بهشون یا کمک مالی بدید به حامی حیوانها، یا حضوری برید کمکشون کنید که اینطوری یه چیزی هم یاد میگیرید. ولی نگهداری حیوان در خانه مخصوصا مثل سگ
و آمادگی و آگاهی میخواد و ظرفیت میخواد، وقت میخواد. بس نمیتونی سگ و 2-3 روز تنها بذاری بری. گربه میشه یه 2 روز تنها گذاشت، سگ رو نمیتونی 2-3 روز تنها بذاری بری. اینا اگه به صاحبشون خیلی وابسته میشن و اگه یه چند روز تنهاشون بذاری افسردگی میگیرن، و اگر افسردگی بگیرن بعد یه کارهای بعضی اوقات خیلی تو لاک خودشون میرن، بعضی اوقات پرخاشگر میشن. یعنی خیلی حتی به نژاد سگ باید آگاه باشی. مثلا همین صوفی و جوجو از لحاظ اخلاقی متفاوتن، یه جور نیستن، اخلاقا و شخصیت های خودشون رو دارن. برای همین نگهداری حیوان در خانه آمادگی و آگاهی میخواد، برای هر کسی نیست. اگر تجربه و آگاهیشو دارید خب بله، برای شما ممکنه ورچو فراهم کنه، ولی اگه بعد بخوای حیوان بیاری خونه و بعد اذیتش کنی خب این فایده نداره. برای همین اگر تجربه ندارید، یعنی عادت ندارید و تجربه ندارید در نگهداری حیوان در خانه، راحت ترش اینه که حامیان حیوانات رو ساپورت کنید. برای واکسن خب میتونید شما امتحان کنید دریافت واکسن نوری. واکسن نوری کیفیتش از واکسن فیزیکی بیشتره. میتونید از خالق مهربان درخواست بلسینگ برای واکسن نوری بکنید. در اینستاگرام و تلگرام هم بلسینگ واکسن نوری هست، میتونید دریافت کنید. ولی خودتون هم میتونید بگید، میتونید بگید از خدای مادر مهربان درخواست میکنم به من بلسینگ بده برای واکسن نوری کرونا یا هر چیز دیگه که لازمه، آنطور که به صلاح هم است. 3 بار تکرار میکنید به همین راحتی. و حتی میتونید درخواست آگاهی بکنید که خب مثلا کجا بهتره، چه نوعی بهتره. یکی از شاگردای من که پرسیده بود کدوم نوع واکسن بهتره، بهش گفته بودن واکسن روسی بهتره. ولی میتونید قبل از خواب درخواست آگاهی بکنید. ولی هر شخصی میتونه این بلسینگ رو به خودش بده که بگه از خدای مادر مهربون درخواست میکنم به من بلسینگ بده برای واکسن نوری آنطور که به صلاح من است. 3 بار تکرار میکنید، بعد اونطور که به صلاحت برات انجام میشه. یه نکته خیلی مهم که من اینو قبلا توضیح دادم، افکار شما در ارتعاش تاثیر میذاره. اگر شما در ارتعاش خوب و در افکار خوب و در حس مثبت شاد و امنیت باشی، اصلا چیزایی که ارتعاش پایین دارن رو شما تاثیر نمیذاره. اگه تو ترس و نگرانی باشی این به ارتعاش تو کمک نمیکنه. اگر در حس آرامش امنیت باشی این اورای تو رو قوی تر میکنه که حفاظ توه، و اصلا چیزایی بدین گونه ویروس و میکروبایی که ارتعاش پایین دارن اصلا وارد فضات نمیشن. به اضافه که میتونید درخواست پاکسازی هم بدی، از فشنای نگهبانت میتونید درخواست بکنی که فضاتو پاکسازی کنن. ولی سطح افکارت و دیدگاهت، احساساتت خیلی مهمه. تو اگر که در افکار و مثبت و دیدگاه و ذهنیت و خوب باشی، اصلا این مسئله به تو تاثیر نمیده. من خودم این یه انتخاب شخصیه، یعنی من به کسی نمیگم واکسن بزن یا نزن، هر کسی برای خودش باید تصمیم بگیره، ولی من واکسن نزدم. خیالم هم کاملا راحته. و اگر در حس آرامش امنیت باشی و ارتعاش در شرط مناسب باشه، اورای تو قوی تره و خود این حفاظ تو هست که چیزایی که ارتعاش پایین دارن وارد فضات نمیشن. به اضافه که میتونی واکسن نوری دریافت کنی. یه مسئله‌ای که پیش میاد اینه که افراد توی محیطی که قرار میگیرن تحت تاثیر جو قرار میگیرن. من یه دوبار که تو ایران بودم اینو خودم احساس کردم که چون من یه خورده امواج اینا رو بیشتر متوجه میشم، اون نوع انرژی یا امواجی که اکثریت داره تو اجتماع یا تفکرات آدم ها، مخصوصا راجبه
یه موضوعی که تو اخبار گفته میشه و همه رو ذهناشون رو به اون مسیر هدایت میکنه، این یه جوی تو محیط رو از لحاظ انرژی ایجاد میکنه که باعث میشه که یه عده دیگر هم جوگیر بشن، یعنی ارتعاش محیط روشون تاثیر بگذاره و بعد مسیر ذهنشون همون مدلی میشه، همون جوری فکر میکنن که بقیه فکر میکنن. حالا راه حلش اینه که به خودت آگاه باشی و جوگیر نشی. اگه یه عده نشستن میگن وای فلان بیسار، شما هم کلامشون نشو. هوشیار باش، آگاه باش، هم رنگ جماعت نشو، هم کلام این صحبت ها نشو، جوگیر هم نشو. یعنی نگذار ارتعاش محیط رو تاثیر بذاره. تو هوشیار و آگاه تر باش. من یکی از شاگردام که پارسال مادرش این ویروس رو گرفت، خواهش هم گرفت و خودش از اینه پرستاری میکرد، خودش با تکنیکایی که من بهش آموزش داده بودم خودش نگرفت. واکسنی هم اون موقع در کار نبود. یعنی تو خونه ای بود که مادر و خواهرش کرونا داشتن و خودش نگرفت، چون میدونست بعد چه کار کنه، مراقبه‌هاش انجام میداد. بهش گفتم بعد ارتعاش افکارت مثبت خوب نگهداری، ارتعاشت بالا نگهداری و نمیگیری و نگرفت. افکارتون بسیار تأثیر داره در سطح ارتعاشتون و تو این امور. اگه فکر کنم حالا بعد این جلسه بی خیال این مصاحبه بشیم. خروج با بیماری سخت آیا نشانه خوبیه؟ ریشه های کارما و ذهن احساسی داره، خوب و بد نداره. روحش تعالی نه اینگونه نیست. اون کارمایی که مربوط به جسمش بوده داره رها میکنه. در رشد روح تاثیر داره، ولی این گونه حالا بسته که داره منظورتون از تعالی چیه، من از این کلمات استفاده نمیکنم. مسئله کارما هست و وقتی که یه کسی اون کارما رو پس میده، خب اون کارما دیگه رد میشه دیگه، تو عمر بعدی تو زندگیش حضور پیدا نمیکنه. اردک ها خیلی دوست داشتنی هن، ولی خب میدونی خیلی کثیف میکنن. چون راه میرن، من تو این پارک ها که میرم، یه پارکی که سگا میبرم، یه درچایی داره پر از اردک و قاز و نمیدونم اینجور چیزا و تمام پارک پره از چی، مدفوعه این پرنده ها. ولی خب خیلی مامانی دوست داشتنی هن، مخصوصا وقتی بچه دارن، بچه هاشون خیلی مامانی دوست داشتنی هن. اصلا من نمیدونم چطور بعضی دلشون میاد اردک بخورن، حیوانه به این بی آزاری خوشگل مامانی. عدم رضایت از مسکن، خب اینا ریشه داره عزیز منی، من اینو بارها گفتم. بعد ریشه یابی کنی، ریشه داره در کارمای مسکن، کارمای مالی، کارمای شغلی، کارمای اجدادی و بعد تازه ریشه های ذهنی احساسی هم داره، برش بعد ریشه یابی بکنی. هیچ شرایطی اتفاقی نیست، یا ریشه کارمایی داره یا ریشه ذهنی احساسی یا هر سه، برش ریشه یابی کنید. مثلا چرا یه شخصی توی خانواده فقیر به دنیا میاد، یه شخصی تو خانواده پولدار؟ هیچیش اتفاقی نیست، ناجزی از برنامه است. مادر پدر رو خودت انتخاب میکنی، بنا به درسایی که بعد یاد بگیری و کارما، هیچ چیزیش اتفاقی نیست. اگر آگاه نباشه و فقط ظاهر قضیه رو ببینی، فکر میکنی خب همه چی اتفاقیه، ولی اینطور نیست. یه نظم دقیقی وجود داره، ولی باید آگاه‌تر بینش داشته باشی که بتونی حقایق که لایه‌های زیری هست رو ببینی.
ولی نظم دقیقی در این دنیا وجود داره، هیچ چیزی اتفاقی نیست. ولی خب چون این کره زمین که یه مدرسه است، بیلیون ها آدم دارن همزمان درس هایی رو یاد میگیرن، یه مدرسه عظیمیه، برای همین شلوغ پلوغ به ظاهر شلوغ پلوغ به نظر میاد، ولی نظم دقیق وجود داره. هیچ چیزی اتفاقی نیست. به دنیا آمدن و خروج افراد اتفاقی نیست. تجربیاتت، اینکه کدوم کشور، کدوم شهر، کدوم محل به دنیا میای، تو این دهات به دنیا بیای یا اونجا به دنیا، هیچ چیز اتفاقی نیست. همش جزئی از برنامه است. خب بهتره که نوع بیانتون رو یه مقدار تغییر بدید. من مشتاق افرادی که بیان خوب استفاده نمی‌کنن نیستم. لطفاً بیانتون رو تغییر بدید. یه شخصی یه چیزی گفت که من خیلی نپسندیدم. من خواب هم واقعیت میشن. خب بعضی ها استعداد آینده نگری دارن، ولی باز هم خیلی زیاد روش تکیه نکنید. ولی بعضی که استعداد آینده نگری دارن یه همچی تجربه یه چی ممکنه داشته باشن. یکی از برادری من این خصوصیت رو داره که خیلی خوابایی که میبینه پیش میاد. این استعداد شخصه، ولی باز هم خیلی زیاد جدیش نگیرید. در مورد هواپونو من زیاد آگاهی در موردش، یعنی اصلا چیزی مطالعه در موردش نکردم، ولی تجربه داشتم با افرادی که از یه سری ذکرها و مطالبشون استفاده کردم و تعادلشون به هم ریخته. این تجربه‌ایه که با این قضیه داشتم، برای همین از این تجربه پیشنهاد نمیدم، ولی باید بگم که من هیچ تحقیقی در موردشون نکردم. من با روش‌های دیگران هیچ کاری ندارم، من سرم به کار خودمه. ولی این تجربه داشتم که بعضی از افراد که پیش آمده که مثلا مشکلی برشون پیش اومده و با من مشاوره گرفتن یا رجوع کردن و گفتن آره مسئله این بوده و این کارم این ذکر رو استفاده کردم و تعادلشون به هم ریخته، بدین دلیل پیشنهاد میدم استفاده نکنید. بعدم بهترین راهنمای شما معلمای نوریتون هستن یا روح بزرگت. از معلمای نوریت یا روح بزرگت بپرسید که آیا این روش به صلاح من هست یا نه، آیا این شخص و این روش در مسیر نور هست یا نه. معلمای نوری شما و روح بزرگ شما به همه و همه چیز آگاه هستن. بهترین راهنمای شما روح بزرگتون و معلمای نوریتونن. مرسی از قلب ها.
در مورد پلیدیان و اینا هم مثبت نیستن، در مسیر نور نیستن. بعضی راجبه اینا خیلی مثبت صحبت میکنن، ولی اینطور نیست. اکثرشون در مسیر نور نیستن و هدفشون سوء استفاده است. دنبال رو این چیزا نباشیم. افراد یا گروه هایی که واقعا در مسیر نور باشن و آگاه باشن کم هستن. لطفا آگاه باشید. من اینو بارها بارها گفتم. افرادی که به ظاهر معنویان زیادن، تعداد افرادی که در باطن آگاه و معنوی هستن و واقعا هدفشون خدمت به نوره بسیار بسیار کم هست. بعضی ها حتی فکر میکنن، یعنی فکر میکنن در مسیر نورن ولی در باطن نیستن، چون خودشون با خودشون صادق نیستن. یه مثالش اینو قبلا گفتم، یه خانم نوجوان امریکاییه که هدفش در مسیر نور بودن بوده، ولی غرورش و عجلش درگیرش میکنه و اطلاعاتی که میده در مسیر نور نیست. خودش هم نمیدونه، خودش فکر میکنه که داره در مسیر نور حرکت میکنه، ولی خودش نمیدونه که یه سری اطلاعاتی که داره میده در مسیر نور نیست. برای همین شنونده باید عاقل تر باشه. یا بالمثال یکی از شاگردای من که اطلاعات منو به نوعی دزدیده و به اسم خودش داره ارائه میده، این در مسیر نور بودن نیست. اولین شرطش صادق بودنه، ولی این داره اطلاعات رو ارائه میده و داره نمود میده که من در مسیر نورم، ولی در باطن داره دروغ میگه و ظاهر سازی میکنه، چون اطلاعات از خودش نیست و اطلاعات من رو به اسم خودش داره میگه. حالا اینجا شنونده باید عاقل باشه. البته ایشون تنها شخصی هم نیست. یه بار معلمای نوری من به من گفتن چند سال پیش که یه شخص افغانیه که داره اطلاعات منو، یه آقای افغانی که اطلاعات من رو داره به اسم خودش میگه. گفتم خب حالا من که نمیتونم جلوی این افراد رو بگیرم که، ولی خب این آگاهی رو به من دادن که سه نفری الان بیشتر شده، یه مقدار تعدادشون 3-4 نفری هستن که این کار کردن. ولی خب اون افرادی هم که میشنون فکر میکنن این شخص داره آگاه و معنوی در مسیر نور صحبت میکنه، ولی کسی که اطلاعات رو میدزده و داره به اسم خودش ارائه میده، این دروغه و در مسیر نور نیست. برای همین خیلی خیلی باید آگاه باشید. حالا مثلا من شاگردای دیگه دارم که دارن مثلا اطلاعات من آموزش میدن، ولی با آگاهی، یعنی به من اطلاعات میدن، صادقانم میگن که خب این اطلاعات ما از فرهناز این چیزا رو یاد گرفتیم و این اطلاعات هم داریم ارائه میدیم از فرهناز، و کار صادقانه انجام میدن که هیچ اشکالی نداره. همین اخیراً یکی از شاگردان به من اطلاع داد که داره مثلا به یه گروهی آموزش میده و هیچ اشکالی نداره اگه صادقانه انجام بشه. ولی قضیهش خیلی فرق داره با کسی که اطلاعات رو داره میدزده و به اسم خودش داره میگه که خودش این چیزها رو فهمیده. من پدرم در اومده تا این آگاهی رو کسب کردم. حدود 35 سال زحمت و زمان و زمان و فلان آسون نبوده. پدرم در اومده تا من این چیزها رو یاد گرفتم، به راحتی یاد نگرفتم. بعد جالب نیست وقتی یکی به راحتی میخواد بیاد زحماتی که من در عرض 35 سال کشیدم رو به راحتی به اسم خودش ارائه بده؟ مسلما این کار در مسیر نور نیست. anyway، بعد خیلی خیلی آگاه و هوشیار باشید، شنونده عاقلی باشید. خیلی چیزا هست که ظاهر قضیه است و با باطنش فرق داره. حتی من یه گروهی که برای شاگردان دارم، یه عکسی چند وقت پیش یکیشون یه عکسی پست کرد که به ظاهر خیلی نورانی و مثبت به نظر میومد. و اتفاقا من یه خود کنجکاو شدم که این عکس رو کی درست کرده. یه چیز مثل همین عکس های دیجیتال این بود که خیلی روشن و رنگ‌های شفاف و اینا. بعد چیز سایتش بود روی اون عکس. من به سایتش که رفتم دیدم نه، در مسیر نور نیست و ربط داره به یه سری انرژیایی که در مسیر نور نیستن. من یه استعدادی دارم در این زمینه، چون بعضیا مثلا حتی شاگردام از من میپرسن خب شما کجا میفهمید؟ این یه استعدادی که من دارم. من افرادی که حتی صحبت میکنن، من میبینم و میفهمم پشتوانهشون چیه و کیه. یه استعداده. مثلا یه شخصی بود که
این هم من قبلا راجع بهش صحبت کردم، یه پسر نوجوانیه که مال اسپانیاست فکر کنم، ولی انگلیسی صحبت میکنه، خیلی هم تبلیغ میکرد. بعد من چون بیشتر یه سری کارام از یوتیوب و برنامه‌ام از یوتیوب نگاه میکنم، هر دفعه این تبلیغ این میومد که خب یکی بعضی تبلیغات رو میتونی رد کنی، بعضی تبلیغات رو نمیتونی رد کنی. این یه قسمتی از تبلیغش بود که نمیشد رد کنی، بعد صبر میکردی تا تموم شه. تو همون چند، شاید به یه 2 دقیقه نخورد، تو همون مدت کوتاهی که این داشت حرف میزد، من کاملا خیلی واضح دیدم که پشوانش یه سری انرژی هایی هن که انسانی هم نیستن و در مسیر نور نیستن. حالا این استعداده که من دارم، افراد رو اینو میفهمم که پشتوانهشون چیه. مثلا شما حالا اگه کسی یه همچین استعدادی داشته باشه، میبینه که پشتوانه من همش خالق، فرشتهای مقرب، انرژی مثبتن. ولی خب خیلی این استعداد رو ندارن و بعضی اوقات گول ظاهر قضیه رو میخورن. برای همین باید شنونده عاقل و بیننده عاقل باشید. حتی اگه یه کتاب میخونید، باید بدونید این از معلمای نوریتون باید بپرسید، چون شما وقتی یه کتاب داری میخونید، داری با نویسنده اون کتاب ارتباط برقرار میکنید. باید از معلمای نوریت یا روح بزرگت بپرسی آیا این نویسنده در مسیر نور هست یا نه، آیا اطلاعاتی که میده در مسیر نور هست یا نه. یعنی حالا اگر خودتون یه سری این چیزا رو متوجه نمیشید، میتونید این درخواست آگاهی رو از معلمای نوریتون و روح بزرگتون داشته باشید. یا یه تجربه که اینم قبلا گفتم، یکی از شاگردای من داشت که توی یکی از این کانال تلگرام، از همین گروه هایی که معنوی صحبت میکنن، یه چیزی میبینه که یه ذکری داده شده، یه ذکری با اعداد داده شده برای جذب فراوانی و ثروت. و من همیشه به شاگردام توصیه میکنم که قبل از استفاده درخواست آگاهی بکنید. حالا این شخص این کارو نمیکنه، حدود 3 روز از این ذکر استفاده میکنه، بعد از 3 روز متوجه میشه این ذکر مورد داره، یعنی سنگینیشو و ارتعاششو و منفی بودنشو کاملا احساس میکنه و بعد با من تماس میگیره، میگه آره این قضیه شده. من بعد از 3 روز درخواست آگاهی میده که آیا این ذکر در مسیر نور هست یا نه، و تو خواب خیلی واضح بهش نشون میدن که در مسیر نور نیست، یه چیز سیاه بهش نشون میدن که حالا من وارد جزئیاتش نمیشم، ولی کامل بهش نشون میدن که در مسیر نور نیست و به ضرره. که حالا بعد با من تماس گرفته بود که خب حالا من چیکار کنم، من 3 روز این ذکر رو استفاده کردم، حالا حالم خوب نیست و ارتعاشم اومده پایین و حالا چیکار کنم. که خب من یه بهش یاد دادم که چیکار بکنه که تاثیرات برطرف بشه. ولی همیشه باید آگاه و هوشیار باشید و در هر مورد درخواست آگاهی بدید، عجله نکنید، صبور باشید و آگاهانه برخورد کنید. من این حرف رو 1000 بار زدم، آویز گوشتون کنید. بعضی اوقات هیچ کاری نکردن بهتر از گمراه شدنه. یعنی برای بعضی ها که هوشیاری کافی به کار نمیبرن، بعضی اوقات اینکه وارد مسائل معنوی نشی بهتره تا اینکه بری سراغ کسی که در مسیر نور نیست و گمراه بشی. بعضی اوقات تغییر نکردن شاید بهتر از عقب رفتن و تغییر اشتباه در مسیر اشتباه باشه. چون چه فایده؟ مثل بالا رفتن نردبونه. تو مثلا اگه هدفت اینه که بری رو پشت بون خونه خودت، ولی بعد یهو نردبونتون رو بذاری یه ساختمان اشتباه، زحمت کشیدی بالا رفتی، یهو میبینی اه رو پشت بون یکی دیگه هستی که خیلی هم هوا خوب نیست، خب این چه فایده؟ برای همین دیدگاه من اینه که بعضی اوقات هیچ کاری نکردن بهتر از در مسیر آگاه شدن و تغییرات معنوی. منظورمه بعضی اوقات در مسیر معنوی نبودن بهتر از اینه که راه و اشتباه بری، چون اون راه که اشتباه میری پسگرده، اقلا اگه تغییر نکنی سر جات وایسادی. ولی اگه دنبال یه شخصی بری که در مسیر نور نیست و
تو رو گمراه بکنه و تو در اون مسیر حرکت کنی، تازه داری کار خودت رو زیاد میکنی، مثل پسگرده، تازه باید جبران اون اشتباهات هم بکنی. برای همین بسیار هوشیار باشید. هرچی بگم کم گفتم. بسیار بسیار هوشیار باشید. اوکی، نزدیک دیگه وقتمون که تمام شده، من یه سال دیگه جواب میدم و خدافزی. بهترین درخواست که میتونید برای ایران بدید، بلسینگ بیدار شدن از خواب دنیویه. این چیزیه که تغییرات اساسی ایجاد میکنه و حتی اگر یک نفر بیدار بشه میتونه تاثیر در محیط بگذاره. این بهترین بلسینگه. حالا بلسینگ های دیگه هم میشه داد، بلسینگ حفاظت، بلسینگ آرامش، بلسینگ آگاهی، ولی یکی از بهترین بلسینگ ها اینه که بگید از خدای مادر مهربانم درخواست میکنم به من و تمام مردم ایران که به نور خدمت میکنن بلسینگ بده برای بیدار شدن از خواب دنیوی آنطور که به صلاح هست. راه حل، سه بار تکرار میکنید، راه حل آگاهیه، راه حل آگاه شدن و بیدار شدنه، راه حل اتمام جهل و نادانیه. چون حتی ریشه کارما نادانیست. ریشه کارما که باعث میشه به افراد خطا بکنن غرور و نادانیست. در اصل نادانی، چون غرور هم نادانه، ریشه خیلی مسائل نادانیه. برای همین بهترین بلسینگ، بلسینگ بیدار شدن از خواب دنیوی و بلسینگ آگاهیه. این درخواست رو میتونید هر روز از خدای مادر بدید. واکسن نوری احتیاج به تمدید نداره، ولی میتونید در موردش درخواست آگاهی بکنید. حالا افراد شرایط متفاوت دارن، یعنی یک واکسن نوری ممکنه برای یه شخص یک بار کافی باشه، بعدم حتی نوع واکسن های نوری که داده میشه متفاوتن. برای همین هر شخصی برای خودش باید بپرسه، برای همه یکسان نیست. یعنی همه واکسن های نوری که داده میشه برای همه یک جور نیست، برای هر کسی اونطور که براش مناسبه داده میشه. میتونید در این زمینه درخواست آگاهی بکنید، یک بار درخواست واکسن نوری بدید، بعد درخواست اگه دریافت شد درخواست آگاهی بکنید که آیا تکرارش لازمه یا نه. در اکثر موارد تکرارش لازم نیست، ولی میتونید در موردش درخواست آگاهی بکنید قبل از خواب از معلمای نوریتون. بپرسید که آیا تکرار واکسن نوری لازمه یا نه. خب از توپ رنگین کمان هم اشکالی نداره، ولی همون از خدای مادر بلسینگ بدید کافیه. اسم واکسن روسی نمیدونم، فقط میدونم شاگردم که پرسیده بودن این جوابو بهش دادن، ولی من نمیدونم اسمش چیه. بسیار خوب. اطمینان به خود داشتن خیلی مهمه. چند سال پیش مامان من یه آنفولانزای خیلی شدید گرفت و که اصلا همه میترسیدن ازش دوری میکردن برای اینکه نکنه وا بگیرن، هیچ که دوربرش نمیمد. بعد من رفتم ازش نگهداری کنم، حتی خود مامانم میگفت نه نه یا یهو وا میگیری، و بهش گفتم نترس، من سیستم ایمنی بسیار قوی دارم، من سلامتی خودم رو حفظ خواهم کرد. نوع بیانت رو انرژی خودت تأثیر داره. و هر کی هم چیز میگم میگفتم من سیستم ایمنی بسیار قویه و من سلامتی خودم رو به راحتی حفظ میکنم. همینم شد، من وا نگرفتم. چند روزی هم باهاش بودم، من وا نگرفتم.
حتی خواهرم نمیمد، میگفت من نمیخوام، نگران بود چون اون بچه داره، میگفت من اگه بیام وا بگیرم بچه ها من بیام میگیرن، من نمیام، اون حتی نمیمد. طرز فکرت خیلی رو سطح ارتعاشت تاثیر داره و تو اون چیزی که برای خودت فراهم میکنی. اوکی، برای این جلسه کافیه. برای همه شما آرزوی بهترین ها رو دارم. آگاه و هوشیار باشید در آغوش خالق مهربانمان. تا دوشنبه بعدی شاد و تندرست باشید.